کی گرم و صمیمی تر از منی؟ همونو گاییده. یه دونه رفیق خایه‌دار بهتر از 100 تا رفیق خایه‌مال. آدم ها به اندازه چیزهایی که باید بگن و نمیگن از هم دور میشن. یه ذره به این جمله فکر کن. دختر قوی اونیه که میتونه صبح لبخند بزنه انگار نه انگار که دیشب گریه کرد. همیشه زخماتو مخفی کن چون شغالها وقتی خون میبینن حمله میکنن. دوباره خستم مردم شهر خسته این که تو میخوای بشی و من خودشم دوباره رفتم پی الکل. آدم زنده به محبت نیاز دارد و مرده به فاتحه خواندن، ولی در ایران ما برای مرده ها گل میبریم و فاتحه زنده ها را میخوانیم. بعد رقص مفید تو شاه رنگ جنجال تو بس به چنگم از دوستی زدن. دختر یعنی ضعیف و محکم، انقدر ضعیف که با کوچکترین حرفت میشکنه و انقدر محکم که نمیذاره هیچ وقت بفهم. اول از میفهمی فرشته فقط مادرت نه جندای درو. تا وقتی بودی خودت مغزمو میگاییدی، الان که نیستی خاطرتت. I just can't get you out of my head. Girl, your loving is all. مواظبت از دختری که آسیب دیده کار هر کسی نیست. سلامتی پسرایی که الکی گل شده نمیدن. دوراتو که زدی میدن بهت یادم. رفیق امیدوارم به جایی برسی که پشت سرت بگن این تا دیروز کون میداد ولی الان این رو اول اصلا تو لاشی و بعد سلامت. تو کوچه های خلوت آدم میفروخت، تو جمع حرف از اصالت میزن. شخصیت خیلی از نزدیکانتونه. سلامتی خودم که جز خودم برای هیچ کس مهم نیست. سلامتی روزی که من سفید بگوشم رفیقام مشکی. ای بابا اشکال نداره، تجربه شد، ولی خب ریدم تو زندگی. سلامتی اونایی که سنی ندارن ولی به روزگار دلشون رو پیر کردن. نسبت به سنمون خداییش زیادی بگاه رفت. دل من گرفته امشب بدجور آدم ها حالمو میبینن از دور بعد نگه دارم ظاهر رو با این که هر شب عشق میریزم زیر پت آدم ها همه تا قیامت همینه. اسکار بهترین تماشاگر هم میرسه به خداوند بخشنده و مهربان. من به زندگیم ریدم، هیکل تو که چیزی نیست. نزار کیرم بیفته دست غریبه ها برگرد. تعهد یعنی دورت شلوغ باشه ولی دلت فقط با یه نفر تگش. به چشمات بیاموز هیچ کس جز من ارزش دیدن نداره. بفرست براش. به دروغ گفتم دیگر دوستش ندارم، در حالی که این تلخترین دروغ زندگی بود.